امروز به وسیله این ویدیو میخوایم به شما نشون بدیم که چگونه خیلی آسون و ساده و مجانی از برنامه OBS به عنوان انکودر استفاده کنید، به عنوان استودیوتون، و از یوتیوب برای پخش برنامه که استیشن رادیویی خودتون یا استیشن تلویزیون خودتون رو داشته باشید. توی این قسمت من رادیویی رو فقط نشون میدم. OBS رو باز کردم، یوتیوب رو هم باز کردم. این دوتا قسمت خیلی ساده است، ولی اگه سوالی داشتید از طریق فیسبوک، از طریق یوتیوب، از طریق واتساپ، از طریق ایمیل تماس بگیرید، به سوالات شما در ویدیوهای آینده جواب میدم. خب وقتی شما OBS رو باز میکنین، خودش این سین، یه سین اول رو گذاشته، فکر نکنید هفت سینه ها، ولی خب یه جورایی هم هفت سینه. بعد شما میاین اینور توی قسمت سورس بهش میگید که از چه منبعی میخواد استفاده کنید. ما چون آدیو داریم و میخوایم برنامه های گوناگونی بذاریم، یه برنامه نیست، از یه پروگرامی به نام VLC استفاده میکنیم. این رو میذاریم اینجا توی VLC، میایم به اصطلاح آدیوهایی که لازم داریم پیدا میکنیم، قبلا گذاشتیم، جاشو میدونیم، روی دسکتاپ هست، اسمش آدیو هست، در پوشه آدیو این 5 تا برنامه رو گذاشتیم. اینها مال رادیو مادر هست، آقای پیروز محبی. اینا رو می قرار میدیم اینجا، 5 تا برنامه، 5 تا 1 ساعت، 2 ساعت، هرچی. اینجام خودش این لوپ یعنی دور میزنه، میره دوباره از اول میاد، و اینو اوکی میکنیم، میایم اینجا. این اگر رادیویی هست ولی شما میخواین از یوتیوب پخش کنین، باید یه تصویری بذارید، چون یوتیوب باید تصویر و صدا باشه، نمیتونه صدای تنها باشه. ما اینجا چون صدا رو گذاشتیم، تصویر رو میایم ایمیج یا تصویر اضافه میکنیم، بهش میگیم کجا هست و اینا خودش دیگه سوال هست که بهتون میگه چجوریه، کجا میخواین، تو کامپیوتر خودتونه، از بیرون میخواین بگیرید. مال ما روی دسکتاپه و این آقای فردوسی هست. حالا آقای فردوسی میشه بگیم مشهدی فردوسی یا نباید بگیم؟ اینم از این. بعد این رو شما کات میکنی به این طرف، آماده. فقط توی این قسمت ارسال باید بهش یه آدرس بدید که کجا ببرین ویدیو رو، کجا ببرین تصویر رو. بذارید من اینم اندازه کنم. این روش کلیک میکنید، ترانسفورم، میاین فیت تو اسکرین، یعنی این بزرگتر بشه، بزرگتر میشه یا وسط اینجا میشه. این اندازه ها رو خودتون میتونید عوض کنید، درست کنید، بعدن هی یکی یکی یاد میگیرید. نترسید با پروگراما بازی کنید، مثل بازی های دیگه است، والیبال، بسکتبال، هرچی بیشتر بازی کنید سریعتر میشید، بهتر یاد میگیرید، آسونتر میشه. و اما پوشه صداها رو گذاشتیم، پوشه عکس هم گذاشتیم. حالا ما میایم که اینجا آدرس بهش بدیم. آدرس رو باید از یوتیوب بگیریم. شما روی یوتیوب یک کانال دارید، میایین کانال خودتون، your channel هرچی. بعد اینجا که مثبت گذاشته و یه دوربین هست، حالا چرا شکل دوربین اینجوری به این بدی کشیدن نمیدونم، قسمت لایو، گو لایو، میایین کلیک میکنید. اینجا که اومدید این داره آماده میشه، وصل میشه به سیستم شما. بعد شما این آدرس رو کپی میکنید. اگر بخواید، چون من دارم ضبط میکنم، این شماره ها رو نشون نمیدم، ولی شما میتونید شماره ها رو نشون بدید، به خودتون بنویسید، ولی کپی میکنید. بعد که کپی کردین، دوباره میایید توی OBS، ستینگ رو باز میکنید. ستینگ که باز شد، میرید توی استریم. توی استریم مطمئن باشید که توی یوتیوب هستید، چون میخواین روی یوتیوب پخش کنید.
با همین برنامه شما میتونید روی فیسبوک هم پخش کنید، حتی میتونید یه دونه روی یوتیوب پخش کنید، یه دونه روی فیسبوک، هر دو OBS هم از یک کامپیوتر باشه، چون این پروگرام خیلی خوبیه و حجم آنچنانی نداره، به کامپیوتر شما فشار نمیاره. اینو که زدید تموم شد و رفت، برنامه شما حاضر و آماده. فقط اینو رو قرمز نگه ندارید، بیارید آخرین قسمت سبز، یه کمی هم روی زرد این صدا، و همین، به همین سادگی. پس یه بار دیگه سریع میگم، اول شما OBS رو باز میکنید، VLC رو میذارید، اون چیزاتون رو روی VLC قرار میدید. اینجا اشتباه نکنید، مثبت رو نزنید، رو این یا دبل کلیک کنید یا رایت کلیک کنید، اینه که باید فایل رو اضافه کنید. فایل ها رو اضافه میکنید، اوکی میزنید، بعد ایمیج هم عکس رو میذارید، بعد میاین روی یوتیوب، این شماره رو میگیرید. الان چون داره کار میکنه، ببینید نوشت 40 ثانیه، 42 ثانیه گذشت، چون داره کار میکنه اون شماره رو نشون نمیده، ولی اینجاست، این قسمت اولیه. کپی میکنید، این کپی رو میارید میذارید توی قسمت ستینگ، توی قسمت استریم. باز الان چون داره کار میکنه اینا گری شده، خاکستری شده، سفید نیست که شما بتونید داخلش بذارید. در هر صورت همین، به همین سادگی. اگه مشکلی داشتید میتونید تماس بگیرید، اگرم نه موفق باشید. این هم برگ سبزی تحفه سوربی، اگرم خواستید من میتونم براتون اینا رو ست کنم با یه مبلغ بسیار کم. خب منتظر دیدن یا شنیدن برنامه‌های شما خواهیم بود.